السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. بنام خداوند بسیار بخشاینده و نهایت مهربان. مضمون آیات احکام دو که از پانتون قلم و از پانزه شریعت صنف دوم سمستر سوم فقه قانون تهیه و ترتیب بنده حسیب الله محمدی برایتان تقدیم می گردد. محصلین و محصلات گرامی، درس امروزی ما و شما مربوط حرام بودن نماز خواندن فرد مست و جنوب. در این باره ما شما امروز بحث میکنیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. خداوند متعال می فرماید: یا ایها الذین آمنوا لا تقربوا الصلاة وانتم سکارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابر سبيل حتى تغتسلوا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. صدق الله العظيم. معنای اجمالی آیت: ای کسانی که ایمان آورده اید و از رسولش پیروی کرده اید، در حال مستی نماز نگذارید تا زمانی که از مستی درآیید و گفته هایتان را تشخیص دهید. این حکم قبل از تحریم خمر به صورت مطلق بود و در حال جنابت نماز نگذارید و در این حالت به مساجد وارد نشوید مگر اینکه بدون توقف از آن بگذرید تا اینکه غسل کنید، و اگر بیماری به شما رسید که استعمال آب را غیر ممکن میکرد، یا مسافر بودید، یا یکی از شما اضرار و یا مدفوع کرد، یا با زنان آمیزش کردید آنگاه آب نیافتید، خاک پاک بیابید و صورتها و دستهایتان را به آن مسح کنید. همانا الله از تقصیر شما میگذرد و نسبت به شما امر زنده است. شرح کلمات و ترکیبات. در آیه کریمه کلمه سکارا آمده. در لسان العرب آمده است از سکر و نقیض الصحو. سکر چیست؟ نقیض الصحو است. سکر مستی و ضد هوشیاری و بیداری و آگاهی است. و اسکره الشراب، یعنی شراب را مست کرد، و جمع آن سکارا و سکرا می باشد و شبیه نوکا احمقها نادانها و حمقا نادانان
و حلقه از بین رفتگان است، زیر عقل فرد سکران مست زائل می شود. راغب می گوید سکر حالتی است که میان فرد و عقل او عارض می شود و بیشتر در مورد شراب بکار می رود، اما گاهی هم از خشم و عشق ناشی می شود. به همین دلیل انسان باید از سکر خودداری کند و چیزی که قرآن گفته و تحریم آن را نهایتا نازل کرده با آن عمل بکنه. سکر در اصل مأخوذ از سکر به معنای بسته شدن مجرای آب است، چون که با سکر مستی راه معرفت بسته می شود و سکرت الموت به معنای سختی مرگ است. دیگه سکر است این گرفته می شود که عقل از بین می برد. جنوبا در آیه کریمه آمده اسمی است و مذکر و مؤنث و مفرد و جمع در آن مساوی می باشد و برای همه یکسان به کار می رود. گفته می شود رجل جنوب، یک مرد جنوب، رجال جنوب، مردان جنوب. جنابت در اصل به معنای بعد دوری است. به کسی که غسل جنابت بر او واجب باشد نیز جنوب گفته می شود. زیر جنابت وی او را از نماز و مسجد و قرائت قرآن تا زمانی که پاک می شود دور می گرداند. عابر سبیل عابر از عبور است. گفته می شود عبرت النهر و الطریق، یعنی از یک طرف نهر و راه به طرف دیگر آن رفتم. سبیل به معنای راه است و منظور از عابر سبیل مسافر و یا کسی است که از مسجد عبور می کند. از کجا؟ از مسجد. الغائب به معنای مکان مطمئن و گود از زمین است. پایین از زمین که باشه او رو چی میگه؟ غائب. در آن زمان فرد وقتی که قصد قضای حاجت میکرد به دنبال زمینی پست و میگشت تا چشم مردم پنهان باشد و زمینی باشه که مایل و پایین باشد. لامستم النساء حقیقت لمس دست مالیدن و دست زدن است و اگر به زنان اضافه شود منظور از آن جماع می باشد. لامستم النساء میگوید شما زنان را چی کرده باشید؟ خانم خود را انسان وقتی که خانوادگی میکنه جماع میکنه اینم چی میگه؟ لمس. این استعمال در زبان عربی زیاد است و قرآن به صورت کنایه در آیات متعدد از جماع و مباشرت و مس نام میبرد، مانند من قبل یتماسه ولا تباشروهن وانتم عاکفون فی المساجد. فتیمموا، تیمم در لغت به معنای قصد است و در اصطلاح شرعی مسح دست و صورت با خاک به قصد طهارت می باشد. این چی میگه؟ تیمم. صعیدا طیبا، زجاج میگوید به معنای سطح زمین است، خواه خاک باشد و خواه چیزی دیگری. خداوند متعال میفرماید و انا لجاعلون ما علیها صعیدا جرزا، ما با طور قطع آنچی را روی زمین است به خاک مسطح و به گیاهی تبدیل می نماییم. و نیز می فرماید فتصبح صعیدا زلقا، و سرزمین مسطح و هموار تبدیل می شود، یعنی زمین نرم و لغزنده که با روی آن لیز می خورد و حال به این دلیل سعید نامیده شده است که از زمین بر می خیزد. فامسحوا در لسان العرب آمده است مس به معنای دست کشیدن بر یک چیز می باشد. مانند مسح و پاک کردن سر از آب و پاک کردن پیشانی از عرق. از مشتقات آن مسحه مسحا تمسح منه و تمسح به است. عفوا غفورا یعنی بردگان آسانگیر است و از خطاها و تقصیرات آنها در می گذرد. خداوند جل جلاله ما شما را عفو و مغفرت نصیب بگرداند. اللهم اغفر لنا واعف عنا و تجاوز عن سیئاتنا. سبب نزول این آیات، این آیه مبارکه
ترمذی حضرت علی بن ابی طالب رضی الله عنه روایت کرده است که گفت عبدالرحمن بن عوف غذای درست کرد و ما را برای صرف آن دعوت نمود و به ما شراب داد و ما از خوردن آن مست شدیم و در این حال وقتی نماز فرا رسید آنها ما را پیش نماز ساختند و من چنین قرائت کردم قل یا ایها الکافرون اعبد ما تعبدون بجای لا اعبدو گفت. حضرت علی رضی الله عنه میگوید پس خداوند متعال این آیه را نازل فرمود یا ایها الذین آمنوا لا تقربوا الصلاة وانتم سکارى حتی تعلموا ما تقولون. امام فخر رازی میگوید پس از نزول این آیه مسلمانان دیگر در اوقات نماز شراب را نمی نوشید و بعد از آن که نماز عشا را می کند شراب می نوشیدند و از این رو چون صبح می شد مستی از آنها زائل شده بود سپس تحریم کلی آن در سوره مائده نازل شد. این در ابتدا بود. احکام شرعی مربوط به این آیه حکم اول منظور از قول الهی لا تقربوا الصلاة وانتم سکارى چیست؟ علما در مورد لفظ صلاة در آیه کریمه با هم اختلاف دارند. اکثر مفسران معتقدند که منظور از آن خود نماز است. این مذهب ابو حنیفه می باشد و از علی و مجاهد و قتاده روایت شده است. اما عده از علما معتقدند که منظور از آن محل نماز یعنی مساجد است و در این کلام مضاف حذف شده است. این مذهب شافعی می باشد و از ابن مسعود، انس و سعید بن مسیب روایت شده است. گروه اول چنین استدلال می کنند که خدای متعال فرمودند حتی تعلموا ما تقولون و این دلالت دارد بر آنکه منظور آیه این است که به خود نماز نزدیک نشوید زیرا در مسجد قول مشروعی وجود ندارد که مستی مانع از آن بشود، اما در نماز اقوال مشروع از قبیل قرائت قرآن، دعا و ذکر وجود دارد که مستی مانع از آن می شود. پس حمل آیه بر ظاهر لفظ اولاتر است. اما گروه دوم چنین استدلال می کند که اولاتر این است که نزدیکی و دوری در امور محسوس می باشد. پس حمل آیه بر مسجد اولاتر است و اگر آن را بر نماز حمل کنیم استثناء وارد در آیه یعنی الا عابر سبیل صحیح نمی شود. اما اگر بگوییم منظور آن مساجد است استثناء صحیح می باشد. منظور از آن نهی از ورود فرد جنوب به مسجد است مگر این که این شخص در حال عبور باشد. حنفی ها در تفسیر عبیسر گفتند که منظور از آن مسافری است که آب نمی‌یابد که وی تیمم کرده نماز می‌خواند. طبری قول اول را اختیار کرده است و این قول ظاهر و متبادر به ذهن می باشد زیرا لفظ اگر معلق بر بین حقیقت و مجاز باشد حمل آن بر حقیقت اولا تر است. حکم دوم چه اسباب تیمم را مباح می‌کنند؟ در حکم اول مذهبی که گفتند مراد از صلاة خود نماز است نی مسجد ایرا ما شما ترجح میتیم و حمل لفظ به حقیقت اولاتر است حمل آن به مجاز است. حکم دوم چه اسباب تیمم را مباح میکند؟ آیه کریمه اسباب تیمم را 4 مورد اعلان کرده است: بیماری، سفر، باز آمدن از غایط، ملامسه با زنان، پس در صورت نبودن آب، سفر و نیز مریضی به هر نوع که باشد و ملامسه و آمدن از غایط تیمم را مباح میکند. زیرا خداوند متعال می‌فرماید فلم تجدوا ماء فتیمموا صعیدا طیبا و این قید به همه برمیگردد زیرا در مسافرت غالبا آب یافت نمی‌شود و برای مریض هم که می‌ترسد به استعمال آب دچار ضرر شود مباح که تیمم کند زیرا ممکن است که با وجود آب نتواند آن استفاده کند و در نتیجه مانند کسی میباشد که آب نمی‌یابد و یا مانند کسی است که در قعر چاه آب بیابد اما امکان دسترسی به آن را نداشته باشد. پس در حکم کسی است که آب نیافته باشد. این دو قول در اینجا اتفاق علما در این هستند که خداوند قرآن 4 اسباب ذکر کرده به خاطر این تیمم. ابن تیمیه رحمت الله علیه میگوید با توجه به حدیث عمر میتوان دریافت که تمسک به عمومات شرط حجت صحیح است. حجت چیست؟ صحیح. و حدیث عمر بن العاص روایت شده که گفت در شب سردی در غزوه ذات سلاسل دچار احتلام شدم و ترسیدم که اگر غسل کنم بمیرم. پس تیمم کردم
و به امامت نماز صبح را به یاران خود خواندم. افراد آن ماجرا را برای پیامبر گفتند و ایشان فرمود ای عمرو، آیا در حالی که جنوب بودی امامت کردی و نماز صبح را به یاران خویش خواندی؟ من هم سبب را که مانع غسلم میشد برای ایشان بیان کردم و گفتم من شنیدم خداوند متعال میفرماید ولا تقتلوا انفسکم ان الله کان بکم رحیما، خودتان را نکشید زیرا خداوند نسبت به شما مهربان است. و پیامبران خندیدند و دیگر چیزی نگفتند. دیگر این تقریر شده. حکم سیوم، منظور از ملامسه در آیه کریمه چیست؟ علمای سلف رضوان الله علیهم اجمعین در مورد منظور ملامسه در قول الهی او لامستم النساء با هم اختلاف دارند. علی ابن عباس و حسن معتقدند که منظور از آن جماع بود و حنفی ها نیز همین دیدگاه را دارند. اما ابن مسعود و ابن عمر و شعبی معتقدند که منظور از آن لمس به دست می باشد و شافعی ها نیز همین دیدگاه را دارند رضوان الله علیهم اجمعین. ابن جریر طبری میگوید درست ترین این اقوال قول کسی است که میگوید منظور خداوند از قول او لامستم النساء جماع است نه سایر معانی لمس، زیرا خبری صحیح از پیامبر صلی الله علیه و روایت شده است که ایشان یکی از زنان خویش را بوسید و پس از آن نماز خواند و وضو هم نگرفت. همچنین از حضرت عایشه رضی الله عنها روایت شده گفت پیامبر وضوی گرفت و میبوسید و بعد نماز میخواند. و همچنین از وی روایت شده که گفت پیامبر یکی از زنان خویش را بوسید و بعد برای نماز خواندن بیرون رفتند و وضو هم نگرفتند. و میگوید به عایشه گفتم زنی که پیامبر بوسید حتما خود شما بوده اید و عایشه خندید. دیگه در اینجا چیزی ثابت است، واضح است که مراد از مس چیست؟ جماع است. علما در مورد این آیه لمس کردن بدن زن با دست یا عضو دیگری از بدن سبب نقض وضو می شود یا خیر به چند قول با هم اختلاف دارند. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه معتقد است که لمس زن ناقض وضو نیست، خواه از روی شهوت باشد خواه بدون شهوت. دو، امام شافعی رحمت الله علیه معتقد است که لمس زن ناقض وضو است، خواه با شهوت باشد و خواه بدون شهوت. امام مالک معتقد است سه، امام مالک معتقد است که اگر لمس از روی شهوت باشد وضو را نقض میکند، اما اگر از روی شهوت نبود سبب نقض وضو نمیشود. و راجح از این نمیست که مجرد لمس کردن زن اگر با شهوت باشد که خروج مزی نباشد و وضو نمیشکنه و اگر باشد با وضو میشکنه به اجماع، اگر نباشد دیگه وضو نمیشکنه. و قولی که امام ابو حنیفه رحمت الله علیه و راجح است بر اقوال دیگر. حکم چهارم، منظور در از سعید طیبه در آیه کریمه چیست؟ لغویون در مورد معنای سعید با هم اختلاف دارند. عده معتقدند که معنای خاک می باشد، بعضی هم گفتند که معنای سطح زمین است، خواه خاک باشد و خواه چیزی دیگری. عده نیز معتقدند که سعید زمین نرم می باشد که گیاه و گاشت و درخت در آن وجود ندارد. بنابراین اختلاف لغوی فقها در مورد چیزی که تیمم کردن به آن صحیح با هم اختلاف دارند. یک، امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه میگوید تیمم کردن با خاک و سنگ و هر چیز دیگری از زمین اگرچه بر آن خاک هم نباشد جایز است. دو، امام شافعی میگوید تیمم باید با خاک صورت بگیرد که به دست بچسبد و اگر خاک در آن جا نباشد تیمم صحیح نیست. دلایل امام سبنمی است. امام ابو حنیفه به ظاهر این آیه استدلال کرده و میگوید تیمم به معنای قصد است و سعید چیزی است که از زمین برمیخیزد. پس قول الهی فتیمموا صعیدا طیبا بدین معناست که قصد زمینی پاک کنید. پس واجب می آید که همین مقدار کافی باشد. اما ابو یوسف شاگرد ابو حنیفه شرط گرفتن که تیمم با خاک یا شن باشد. یعنی امام ابو یوسف مخالف قول چیست؟ امام صاحب است. در این یک چیزی به ما شما نشان میده که علمای قدیم تقلید اعماقی میگه، کورکورانه تقلید نمیکرد. در اینجا ببینید ابو یوسف رحمت الله علیه مخالفت از امام ابو حنیفه میکند و در ردیف امام شافعی استاد میشه و میگه که از خاک باید باشه، سر دیگه چیز تیمم نمیشه.
دلایل شافعی ها: یک، خداوند متعال واجب گردانیده که سعید پاک باشد و زمینی طیب و پاک است که گیاه می رویاندند، زیرا خداوند متعال فرد والبلد الطیب یخرج نباته باذن ربه، زمین خوب طیب و پاک گیاه آن به فرمان پروردگارش می روید، پس واجب می آید که زمینی که گیاه نمی روید طیب و پاک نباشد. در اینجا آیه به سوره مطلق آمده است، اما در سوره مائده قید منه به آن اضافه شده است. فامسحوا بوجوه ایدیکم منه، کلمه من هم برای تبعید بخش کردن است و بر این است بدهی است که مسح صورت دستان از صخره‌هایی که خاکی بر روی آن نیست انجام نمی‌گردد، پس لازم می‌آید که جز با خاک تیمم صحیح نباشد. ترجیح شاید رای شافعی ها راجح تر باشد، مخصوصا اینکه پیامبر آن را به خاک تخصیص داده و می‌فرماید تراب طهور المسلم اذا لم یجد الماء، خاک وسیله پاکی فرد مسلمان است در صورتی که آب نیابد. خب این ترجیح که مراد از خاک چیزی باشه، از سعید چیزی خاص خاک باشه، این رای شافعی و ابو یوسف از حنفی است رحمت الله علیهم. و منظور امام ابو حنیفه است که هر چیزی که سر روی زمین خیسته اینمی سعید است و تیمم سر آن جایز است، لکن با اختلاف در اولویت و بهتر بودن است که بهتر کدام است و نیست. حنفی ها میگه که خاک است، در این شکل که خاک باشه و سنگ باشه خاک بهتر است که آدم سر خاک بکنه، اگر نباشه در اینجا باز این چیزها با میان میآید. از ارشادات آیه کریمه: یک، تحریم نماز برای شخص مست تا اینکه هوشیاری یافته عقلش به وی بازگردد. دو، تیمم با مسح صورت و دو دست طهاره با خاک پاک انجام میگیرد. سه، تحریم نماز، قرائت قرآن و ورود به مسجد برای شخص جنوب تا اینکه غسل کند. چهار، در صورتی که مریض، مسافر و کسی که دچار حدث اصغر و اکبر شده است آب نیابند تیمم برای آنها جایز است. 5، در صورت عدم وجود آب خاک وسیله پاکی مسلمان است. در صورت عدم وجود آب خاک وسیله پاکی مسلمان است، اگرچه بیابی حتی چند سال هم به طول بیانجامد، میتوان از چی؟ از خاک استفاده بکنه. و در پایان جلسه خداوند حافظ نگهبانتان. والسلام علیکم و رحمت الله و